میخوام گام مینور به دست بیارم. برای این کار از گام‌های ماژوری که دارم استفاده میکنم. من اینجا نمونه گام دو ماژور رو کشیدم براتون. همونطور که میبینید سومین نوت از گام دو ماژور میشه می که نیم پرده پایین میاریمش میشه می بمول. ششمین درجه میشه لا، نیم پرده پایین میاریم میشه لا بمول و هفتمین درجه که میشه سی، نیم پرده پایین میاریم میشه سی بمول. و اینطوری گام دو مینور رو به دست میاریم که داره یه 3 تا بمول تو سرکلیده. پس اگر بخوایم هر گام مینوری رو به دست بیاریم بعد درجه سوم و ششم و هفتم هر گام ماژوری رو نیم پرده پایین ببریم. به این دوتا گام که نوت تونیک برابری دارن که اینجا دو ماژور هستش و نوت تونیکش دو هستش گام موازی میگن. حالا این گام دو مینور که 3 تا بمول تو سرکلید داره با گام می بمول ماژور که اونم 3 تا بمول تو سرکلید داره برابره. برای همین به این دوتا گام میگن گام نسبی. در دایره پنجم هم طبق ویدیو قبلی اومدیم ماژورهای دیزار از سمت راست و ماژورهای بمولار از سمت چپ رو دونه دونه به دست آوردیم. و 6 تا گام همون پایین داشتیم که بهشون آنارمونیک یا متردف میگفتیم که صدای یکسان اما اسم متفاوتی دارن. این عکسایی از ویدیو میذارم توی پیج تلگرام، میتونید برید دانلود کنید. از اونجا که گام دو مینور رو پیدا کردم میذارمش جلوی می بمول ماژور. 5 تا گام های مینور بعدیمو پیدا میکنم. روش سریع به دست آوردن مینور نسبی از گام ماژور. من گام سول ماژور رو براتون اینجا کشیدم. همونطور که میبینید فاش دیزه. میایم درجه ششمش رو پیدا میکنیم و اون نوت میشه نوت تونیک گام مینور نسبی. همونطور که میبینید نوت درجه ششم می هستش تو سول ماژور، پس میشه می مینور. روی دایره پنجم ها هم بررسی میکنیم. دقیقا می مینور روبروی سول هستش، سول ماژور. و برعکسش از مینورها میایم مثل نمونه ر مینور که یه سی بمول داره، درجه سومش رو پیدا میکنیم. درجه سومش فا هستش و برای همیشه نوت تونیک فا ماژور که اونم یه سی بمول داره. تو دایره پنجم ها هم نگاه میکنیم میبینیم بله فا ماژور روبروی ر مینور هستش. آهنگساز در گام‌های مینور میتونه بسته به موضوع تغییر ایجاد کنه. از مینور تئوریکی کمتر استفاده میکنه، اما از مینور هارمونیک که درجه هفتمش بالا میره یا مینور ملودیک که درجه ششم و هفتمش بالا میره خیلی استفاده میکنن. باید بدونید که ما فقط یک مینور داریم. مینور هارمونیک و ملودیک به خاطر این به وجود اومدن که آهنگساز تغییرات کوچیک اما خیلی سازنده و زیبا توی قطعه‌اش با اونو به وجود میاره. این 3 تا سرکلید دقت کنید. این 3 تا سرکلید هر کدوم میتونن یا ماژور باشن یا مینور. حالا توی یه قطعه چجوری تشخیص میدیم؟ باید اول از همه خوب گوش بدیم ببینیم چه احساسی بهمون دست میده. به این نمونه خوب گوش کنید. گوش کردم احساس محزونی به من دست داد، به خاطر همین حدسم رو مینوره و خب 4 تا بمول جلوی سرکلیدم دارم، پس این نمونه رو انتخاب میکنم. حالا یا فا مینوره یا لا بمول ماژور. اگه مطمئن شم نگاه میکنم اینم نوت می بمول که درجه هفتم گام فا مینور هست چند باری تکرار شده توی قطعه. از میزان 9 به بعدش مینور طبیعی استفاده شده و حس ملودیک بیشتری داده. تو اینجا هم نوت محسوس من که همون می هستش به نوت تونیک فا برمیگرده که انتظاریه که شنونده داره. اینجا هم نوت فا رفته به می بمول و میشه گفت حرکت روی نوت‌های ششم و هفتم و بالا پایین شدنشون یه سه ملودیکی به اون قطعه داده. پس این قطعه در گام فا مینور هستش. خیلی خوشحالم که تا اینجا ویدیو با من همراه بودین. لطفاً اگر سوالی داشتین تو کامنت ها ازم بپرسین و خوشحالم میکنید اگر سابسکرایب هم کنید.